جگرداری تایرشو باخت میگاره او خطرناکه سرم کروناییه بدونه تفیق میگیری؟ استوری از طبقه یک بوش می اومد. آره دیگه قالی فصلیه ماها معروفه دیگه. بابا بیا اینجا. ایرادو بده. بای جگر من، بای بای عشق من. عمه بخوای بری عمه میخواد بره. عمه رفت. عشق من، عزیزم، خوشگل عمه. عمه میخواد بره. چهارده روزم که اینجا بودم داره تو اتمام میرسه. الان دیگه دارم میرم به سمت تهران. مثل خیلی عجیبیه. اومدیم آزمایشگاه آزادی بریم PCR بدیم. PCR دست منو ببینیم میلرزه از ترس. من رنگ دادم مثلا به پذیرش 5. خب بچه ها من دیگه میخوام یه تبلیغ کنم. تبریک کن واقعا آزادی. آره ارزش داشت. آزمایشگاه آزادی اگه خواستیم بریم و 350 تومن بیشتر نگرفت. اصلا درد نداشت اصلا. من تو شهر خودم فصلم قبلی که بیام تهران رفتم گرفتم. وای نمیدونین یعنی یا اینو کرد تو دماغ من 5 جور پیچون. آب میوه‌گیری بود دقیقا. آره الان خیلی حس خوبی دارم. میخوایم بریم یکم بگردیم تهران دیگه. آره دور من برای اولین بار اومدم برج میلاد. هر وقت میام هوای برفی. آره میگه هر وقت من میام تهران برف میاد. آره دیگه برف با خودت میاری. آره تا روزم که از کرونا دادم برف آوردم دیگه. خوبه دیگه. من خواستی زنگ بزن میام. آره. برف بیارم با خودم. چه این صداش خوشگله. برو دوست دارم. این هخامنشی ها شبیه عتیقه است. It sound right, boys. گردن بنده؟ چه بوله. از اینجا میریزن اینجوری میچرخونن؟ نه این فکر میکنم بسام اینطوریه. چه باحاله. نیفت نه میفته. آره نه این منظره هی فردا دست بده. دوباره فردا آلوده میشه و چرا فردا؟ حالا دیگه نه فردا همه چند وقت میاد. چی بخوریم؟ کیک بگیریم؟ کیکش میخواد کیک هویج گردو، کیک برانی، کیک موز. هویج گردو دوست داری؟ من همه دوست دارم. مامان باشم همه دوست دارم.
میشه دلنوا بخور. دلنوا چیه؟ دلارام. دلارام کام نوا. آلرژی، آنتی اکسیدان، واو، جاویدان، یعنی نمیمیرم دیگه. پاکسازی کبد. بابا با یه بار خوردن که همچین اتفاقایی نمیفته، بعد مدام ادامه من بدیم. اینو باید بخورم ضد افسردگی، استرس، آرامش بخش، خواب آور. نخور تو رو خود کار داریم. بابونه توشه دیگه. نه آره. نمیخوابم. آرام بشم. من کام نواز از منظره بگیرم. چای مساله میخوردی مادر؟ دیشب یه قلوب خوردم، آوردم بالا. یه زعفرون. نه یه زعفرون، چای زعفرون. یه چای زعفرون بله. یه دونم کیک همیشه. یه دونم کیک همیشه. چقدر قشنگ میاد. آره بخوام. دماغم داره خون میاد. آسمان داری؟ خونی شده. سلام آن شما زنده باشی، شما خسته نباشین، یه خوبین، خدا رو شکر زنده باشین، ممنونم، زنده باشین. روشمه فهمیدی بابا خیلی تیزی ها مهندس. نه میشم داره. شم بزنی چای زعفرون. چای زعفرون خودی چگی؟ نصف نیست، من قبول ندارم. بزرگی مال من کاری که رفتم آزمایش بدم این چجوری بود؟ یه کانتینر بود بیرون از بیمارستان. خب من رزرو کردم آنلاین. بعد ساعت 11 بود. ساعت 11 اسم منو خوند، رفتم شماره 1 کارشناسایمو نگاه کرد، بعد گفت برو اتاق شماره 2. رفتم شماره 2 اون نمونه ها رو بهم داد. بعد رفتم شماره 3. خب بعد رفتم داخل 3 تا مثل باجه تلفن بود. خب بعد به من گفتش که برو داخل در شماره 2. و در شماره 2 باز بود. خب بعد رفتم داخل، خودش بسته شد. خب بسته شد. آره مثل جا باجه تلفن بود. بعد از این دستکش هست تو شیشه در میاد. آره اون آزمایشگاهی ها. آره پرستاره دستشو کرد داخل اون چیزا دستکشا. آره بعد با بلندگو صداش میومد داخل این اتاقکه. بعد گفتش که به چه زبانی باید حرف بزنم، انگلیسی یا کره ای؟ گفتم کره ای. بعد دیگه گفت سمت راست یا چپ؟ گفتم که راست. آره بعد دیگه زد داخل، خیلی هم راحت تموم شد. حالا باز تهران هم همینجوری بود، خیلی آسون بود، از کره بهتر گرفت. اما فرسا که هیچی پدرم در اومد. بعد خیلی می‌خواستم مطمئن شم. آره ای چند پیش گوشتی صفر می‌کرد. به چه نونه توفالش بره پایین، اصارش در بیاد دیگه. قرمز شد. آره دیگه اصارش هم در بیاد دیگه. بعد که آزمایش تمام شد بهم گفت رفتی بیرون، اینو بذار داخل اون صندوقه. بعد که من خواستم برم بیرون، در باز شد خودکار. بعد من رفتم بیرون، در بسته شد یه بود ضد عفونی شد. یه چیز مثل ابروی سفید و اینا از بالا اومد به پایین ضد عفونی کرد. بعد دور در باز شد برای نفر بعدی. ببین حالا فسا تو پاساژ کوثر رفتم. بعد رفتیم پیش پزشک اول که ببینی حالا اون فوریه رو بنویسی یا PCR رو. بعد برام PCR نوشت چون علائم دیگه ای نداشتم. همینجوری خودم گفتم چون اشتها ندارم و اینا نوشت. بعد رفتیم حالا تو نوبت یه صندلی هست تو صف وایسادیم. یه صندلی هست بالاش یه چیزی مثل هوده از این قدیمی‌ها که خالی کانال کولر. بعد از توش هوا کم میاد، احساس می‌کنی داره میره بالا، میکشه. مکش داشت هوا کم آره. کشش بوده. بعد نفر جلوی من نشسته اونجا ماسکشو در میاد ایرو کم سرفه میکنه. بعد میگیره بعد میگه سریع بیا بشین. میگم بذار یکم بره این هواه. ببین اینجا الان میری یه سیتی میدی مریض کرونا میره تو دستگاه. مثلا منی که
مثلا مجبورم الان من یه سیتی بدم مجبورم برم دستو بخوابم دیگه فقط لباسم یه بار مصرفه 4 تا لایه ماسک میزنی این داریم همون وقتی هم میره خونه و مستقیم میری تو همون آره به نظرت اگه اون سه بیاد ایران از غذاهای ایرانی خوشش میاد؟ آره از یه سریاش خوشش میاد ولی احساس میکنم از چی بیشتر خوشش مثلا میاد؟ غذایی که مثل قرمه سبزیش هم خوشش نیاد. خب اونی که خب اصولا همه مردمش خوششون نمیاد میگه مال موزه مشاهیر و اینجور چیزا هست. نه در اون هم وقت نداریم حوصله ندارم همون کوچیکه رو بریم. اینو؟ آره مه گرفته لیز نخورم بیافتم پایین لیز نخورم بیافتم پایین اصلا هیچی معلوم نیست مه تو ابرای ما اینجوری یکم معلومه. آره ما تو ابراهیم وای کوره معلوم یوسف داره دست به خدا میخندیم برو به سمت کربلا برو شیما جون برو اون ببین آمریکا کجاست هیچی معلوم نیست والا شانس من دیگه اومدم یه میلاد میلیت حداقل ارزون‌تر است. آره امامزاده داوود اینجا. خب دیگه چی داریم؟ کربلا رو گذروندیم. خوش اومدی به کربلا. نامستم خب بگیفتیم به همه حداقل بلیتشو نمیگرفتیم. والا میرفتیم. آره بیا جلو بیا جلو اینو بگیر اوه یه راضی فقط منو ببین اوه تو دوربین جا نمیشه تو دوربین جا نمیشه لاغه نمردیم و قد بلندی اونم دیدیم آره باره میبینم خیلی باله این چرا اتمام خیلی الان جذاب کفشت خیلی باله شیما آره خیلی خوبه فیلم بود بازیکنندگان محترمی که بلیط‌های سایر طبقات را به همراه دارید و بزرگترین برج‌های دنیا مهو ببین آره این رباته چه باحاله باشم اینجا استادیو خندوانه نوین چند خریدای ما رو ببین این یه سری این یه سری بلاگرهای بود اینقدر صف قاطیه که نبود
public health or restrictions to apply with the customs. Avoid queuing. Please let us know if there's any من دوباره با بار نشستم. خب من رسیدم به قطر و الان دارم میرم به سمت پرواز اینچان. آره چون 1.5 ساعت بیشتر وقت نیست و هی تون برم دیگه، وقت نمیشه فیلم بگیرم. خیلی خستم. الان اومدم داخل هواپیما نشستم، جلو در گیت خوابم رفته بود خودم، بعدش دیگه نتونستم بگیرم. آخر کار اومدم صندلیم انتخاب کردم، برای همین تا الانی که کسی نمیمدی کنارم بشینیم و امیدوارم نیاد. اگر نیاد شاید بگی دراز کشیدیم. جامم دوباره روی باله ها، اما این دفعه جلوی باله دید بیشتری داره، چون که یکی میخواد بید کنارم بشینیم. خدا کن نیاد. رفتش خانومه. کنارم فکر کنم خالی باشه، چون الان هر کی زونه 3 بوده اومده نشسته. الان یک متوجه شدم که موقع رفتم نمیرسم، اما اینه که 1 ساعت وای فای رایگان هواپیما داره. من اینو نمیدونستم، استفاده نکردم واقعا. 1 ساعت وای فای رایگان. یه نفر پشت سرمه هی سرفه میکنه. این چند تا برگه رو دادن که پر کنیم. اطلاعات شخصی هست. اینم در مورد وسایلی که همراه هسته توی کیفته، مثلا یه سری خوراکی ها و سبزیجاتی که توی تازه هست داخل کیف هست، ممکنه مشکل داشته باشه، داخل این باید چک کنیم. بعد این که در مورد وضعیت سلامته و اینم آره در مورد قرنطینه است، راهنمایی این که چجوری قرنطینه میشه و اینا. بعد لینک برای نصب کردن اپلیکیشن برای قرنطینه. اینم اطلاعات شخصیه باید پر کنیم و مکانی که میخوای قرنطینه بشی. خوشبختانه کس نیومد سر جا. من این دستی ها رو دادم بالا، قشنگ اینجا شد واسه من. عالی. یه نوع گوشت گاوه، نوع بولگوگی با برنج. یه دونه نونم هست همش گرمه. من همش خواب بودم اینجا، سرم گذاشته بودم اون و خواب بودم همش غذا خواهم بیدار شدم. غذا میخورم، غذای تایلندیه. خدا رو شکر این پسری که صبح میگه خوابه، تا خوابه من بخورم. نامرد ماسکشم برداشته، عجب بیشعوریه. گفت غذا تایلندی هم. اینا رو دیگه نمیدونم چی فکر کنم ماست، اینم دسره دیگه.
اینجا. وای من بالاخره رسیدم بدون هیچ مشکلی. به مدارکم دادن گفتم میتونی بری. خدا رو شکر کلی استراب داشتم، گفتم نکنه یه مدرکی یه چیزی جا گذاشته باشم. بعد دیگه چون که واکسنامو توی کارو زده بودم گفتن نمیخواد الان اپو نصب کنی، رفته خونه نصب کن. الان دارم میرم بارامو بگیرم. بعد وسایل نقلیه عمومی هم نمیشه سوار شد، باید تاکسی سوار شم. هزینه‌ش هم زیاد میشه تا خونه چون خیلی دوره، چون فرودگاه الان اینچونه دیگه تا سئول یه حدود یه ساعت خورده راهه. اینجا اومدم برای تاکسی. گفت دو راه داری، یکی این که 80,000 وون بدی تاکسی، یه راه هم اینه که بخوای اتوبوس سوارش که 2 ساعت دیگه میاد، اون 16,000 وون بود. اما من چون وسیله زیاد داشتم حوصله‌ام نداشتم 2 ساعت بشینم اینجا دیگه، گفتم همون 80,000 وونی رو سوار بشم. فردا صبح برم به اداره سلامت محلمون که تست کرونا بدم. اولین منوی غذای من بعد از ورود به کره. من دارم میرم اولین تست کرونا بدم. امروز صبح زنگ زدم، باورتون نمیشه 50 بار زنگ زدم تا تونستم بردارم گوشی ها. از کرونا الان خوب نیست آخه، هر چیز امتحان اشغال بود. بعد خداشو نزدیک خونمون یه جا هست، گفت اونجا تست بده. الان دقیقا بعد از 5 روز که من تا رسیدم کره، اومدن از بهداشت نزدیک مرکز بهداشت نزدیک خونمون این وسایل رو به من دادن. بعد فکر کنید برای همون آزمایش کرونا هم من حدود 20 بار 30 بار بهشون زنگ زدم که بهم گفتن کجا برو تست بده، چون مرکز مشخص بهداشت باید بریم. به خاطر اینکه انقدر کرونا زیاد شده تو کره، اینجا سیستم ریخته به هم. فردا قرنطینه من تموم میشه. 5 روز هم 6 روز شده. فردا میشه روز 7م قرنطینه من تموم میشه. بعد اینا رو الان آوردن واسه من. یعنی اینقدر مریض کرونا زیادی که اینا نتونستن بیان. اینکه یه دونه ضد عفونی کننده دسته، اینم مثل اینکه الکله. خب اینم دماسنجه. فکر کنم با این دماسنجه بعد یه هفته دمای بدنم میسنجیدم بهشون میگفتم، اما امروز اومده روز آخر قرنطینه. اینم یه سری ماسک برام گذاشتن با یه دونه برگه که چجوری قرنطینه کنی. سلام، امروز کامل مشکی پوشیدم. از کیفی که مونده چند روز پیش استوری کردم. میخوام برم اوپا رو ببینم بعد از 7 روز قرنطینه.